ایول به این میگن کولر. به این فدا بشم سالار، فدا بشم. عشق منی. 15 سال دارمت عین روز اول خونه رو یخ میکنه. عشق من اینو کردم. نه من دیدم چجوری جبران میکنم. این چه حرفی اینو کرد؟ وظیفه است داداش، وظیفه است. همین بار که این گاز دادم 4-5 سال پیش بود گاز خورد نه؟ گاز من فکر کنم نه بیشتر 7-8 سال میشه. 7-8 سال پیش. دو سال کبوتر هم داخل دونه کردن دیگه، کبوترا رو کار نداشت دیگه. یه خورده عنکبوت و ترنکبوت اینا بودن دیگه، اصلا من دست نکشیدی. نه شرمندت میشه. نه نوکردم این چه حرفی؟ باز من مثلا کار میکنم وظیفه‌ام. سرویست کنم. نه صبح سرویس نکنم. جا راجی هر سال همینجوری دارم میگم. 8 سال دیگه الان زوده به نظر. زوده نه خیلی زوده. نه چیکار یه سرما ای جان یخ سال داداش چند سال منو میشناسی تو؟ یه 15-16 سالی میشه. به رفاقتمون قسم سرویس هم کنی من ناراحت میشم. شنیدم تو خونه داشتی به خانم گفتی کولر رو باید سرویس کنی. میدونم داداش ببین به رفاقتمون من تو تعارف داریم؟ تعارف داریم. سرویس داداش. درسته کبوترها روزی 20 کیلو دارن رو من میرینن. درسته رو صف دهنم سرویس شد جلوی آفتاب. 7 جد آبادم میاد جلو چشم از گرما، ولی باز من وظیفه‌ام انجام میدم، نیاز به سرویس ندارم. میدونم وظیفه. میدونی من علی سوسیل بازی نیستم. وظیفه منم اینه که سرویس کنم. تو این 15 سال از من گلگی دیدی؟ نه خدا شاهد. یه بار منم گله کنم بگم فلان 20 ساله. خدا شاهد نه شده رفت. بابا راحت 7-10 سال دیگه کار میکنم داداش. این دستمال آقا هر موقع شد بهت میگم. آقا این دستمال. من تو تعارف داریم برار. به رفاقتمون قسم میگم سرویس نیاز ندارم. عشق منی داداش. بس سرویس کنسل می‌کنم. مثل روز اول خونه رو برات خونه کردم. خودت اصرار کردی. خانم سرویس کنسله. تو چیکار میکنی؟ جان میگم چیکار داری میکنی؟ کولی من نمیدونم خونه رو سرد میکنم. سرد میکنی؟ آره. ما از گرما پنگی روشن کردیم که پنگی بیشتر خنک میکنه که. به من چه ربطی داره؟ آقا تو مگه کولر نیستی؟ تو باید خونه خنک کنی ها. گو نخور زیر نظر خیلی وقت میرسی من سرویس میکنم انتظار خنک کردنم داره بر من. ما تو پیروز سرویس کردم ها. پیروز امروز. واسه یه روز باید خنک کنی. نمیدونی من واسه دارم یکم رو پورت بشه نمیتونم کار کنم. برو فیلترم در بیرون ببین چقدر روش پورت نشسته. من خودم فیلتر تو تازه گرفتم تمیز کرد که. تو نمیدونی من موتورم ضعیف هر روز با سرویس چاله نمیزنم تو سرقای من منت. آروم باش منت چی؟ آروم باشم روزی 10 بار منو منت میکنه. بابا اون بار به اوستاکار 2 میلیون دادم تو رو سرویس کرد تو رو گاز کی دادی چند روز پیش بود؟ 2-3 روز پیش. 2-3 روز پیش کجا الان کجا؟ تو این سیستم داری 2 روز پیش من سرویس کردی هر روز برات کار کنم. آروم باش میگم. بگی منو بفروش. اینجوری نکنی باشه چشم من معذرت میخوام. هر روز دارم مثل